رفت. سلام علیکم همدیگران عزیز. امروز 19 آگوست سال 2025 باشه. قرار داریم در نزد باغ من در دهه چهارباغ ناحیه ورزوب در نزد درخت بادامی که 3 ساله است. برای چی اینقدر کلان است 3 ساله؟ برای اینکه اینقدر پرو است در گیلش من ببینید. این پرو است، پرو که همین بارون که زد آبش به ریشش الک اومدگی در اون پرو بود. برای اینقدر زور است. این بادام من چینده به شما نشون میدم. این بادام بهترین بادام بود. بادام شد. من یک باشمو همین قدر شو پوستشو بینید چه کلون شکسته نشون تیم ببینید پوستش بخشو جدا میشه. اکنون فکر نمی‌کنم پوستین جدا میشدگی باشد. پوستی بلونگیش البته میگیرد برای بزرگ. پوستی بلونگیش تازه میشود. پوستی پایینگیش انا به دست جدا شد. خودش جدا شد. بیم الان لومه دستی مانده من با دیگرش میگیریم ها. حالا که خودش کفیده است. دیگرش گیریم ها. خاک خودش میکفیده. یا پوستی بلوش گیریم. اینا خودش به دستی من. اینا باید خیلیش دو مغزم بوده اینا. دو مغز. خلاصی گپ. همدیگران عزیز من کفیدگی. خیلی میدونید که به دست بادامی قوقتی من به دست جدا میشه دیدید نه؟ خلاصی گپ دانش ببینید چه کلون بازی ما میخورم در شما بعد مزهش گپ میزنم. بسم الله الرحمن الرحیم. میگه که خود دا شینم همینه اینقدر با مزه زده ترش یک بینیم با بسیار میبسته نه بالا پری بادامه دیرتر هم گل میکنه نمیدونم خدا خواهد این بهار من در زمین نهال بادام پرتم بادام تلخه که دانش پرتم سال آینده از این هزار دانه من پیوند کرده به فروش میبرم. نگفته نمانده که حوزه ما یک جا پیتامنیک تشکیل کردگیم. پیتامنیک بادام های اسپانی گوهر و اوجور. خدا خواهد یگان هفته پس من نوارش رو شما نشون میدم. امسال نهالش ارزان میشود. آنچه ارزان میشود. ما پیتامنیک رو محض برای اون تشکیل کردیم که همین نهال رو ما ارزان به فروش براریم. خدا خواهد من تا هم پیتامنیک کردگی من رفته رسم به شما نوارش رو نشون میدم. همدیگران عزیز من این یک نمود بادامی بهترینی باغ من بود. دیدید در پناه خدا باشید. خدا نگهبان شما باشد. از این بادامو خیلی یک طاقت کنیم یک 2 سال پس من با فروش میبرم. لیکن امسال اسپانی هست گوهر و اوجو وای بادامای بنیاد زورنده و یا بعد چیندن کمتر کارکرد میکنید بعد کیلوش 120 120 مانه میشود. حال نشانتی هم با میبینیم. هم دوران عزیز این بود بادام من در پناه خدا باشید.